بچه پاک کنی زودی روشن نمی کنم چون عمقی نیست این سایه های سفیدش. تیرگی پایینش هم مشخصه. صفرمون دوباره اینجا رو که این حجم رو بمونه. بچه همیشه زیر دستتون یه دستمال کاغذ یه کاغذی باش. من فراموش کردم بذارم. جزئیات بچه با مرف کن، با گوش پاک کن، با قلم بده، هر چیزی میتونید در بیارید. زیاد اینجا من زیاد کار